زیباترین لحظه بیدار کدوم لحظه بود؟ همون موقعی که آقا وارد شد. همون لحظه که آقا وارد شدن. همین لحظه دیگه که آقامونو دیدیم. جوان ما بیدار است، پسر و دختر ما هوشیارند، دانش آموزمون، دانشجومون، جوانهای دیگرمون در حوزه‌های علمیه، اینها بیدار هستند. این آگاهی را هم اسلام و انقلاب به این کشور و به این جوانها داده است. در داخل مدارس سعی میکنن نفوذ کنن، در دانشگاه ها سعی میکنن نفوذ کنن. اولین اقدام اونها هم این است که جوان را به بی‌بندوباری و فساد سوق بدن، گوهر حیا رو در اون از بین ببرن، فروغ حیا رو در اون بمیرانن. تلاششون اینهاست. شما حتما بیشتر از من میدونید که در مدارس چه تلاش‌هایی میکنن، چه کارهایی میکنن با عوامل ناآگاه و ناغافل خودشون. جوان هوشیار مؤمن و متدین امروز در مقابل این توطئه‌ها بیداره. اونجایی که نشانه حضور دشمن و سرانگشت دشمن رو ببینه، او رو در زیر پای خودش لگد میکنه و له میکنه. وسوسه دشمنان در زمینه ایجاد تشکیک در اعتقادات جوانها رو، وسوسه زمزمه خصمانه به حساب بیارید، نگذارید. سرگرم کردن جوانها به چیزهایی که جوانهای دنیا پیش از جوانهای ما به اونها سرگرم شدن، امروز دارن تاوانش رو پس میدن. این کمک به نسل جوان این کشور نیست. عده‌ای سعی میکنن جوان ایرانی رو با بهانه‌های گوناگون سوق بدن به سمت مسائل سرگرم کننده، موسیقی‌های مضر، سرگرمی‌های جنسی و از این قبیل. این همون لجنزاری است که جوان غربی و جوان آمریکایی و اروپایی رو در خودش داره غرق میکنه. این چیز تقلید کردنی نیست. در مقابل این بیست جوان یک نهال بالنده است، مرکز اغلب نیکی ها و درخشندگی ها و نورانیت هاست. این صفا و محبتی که در شما جوانان عزیز مشاهده می شود، خاستگاهش همین دل پاک و نورانی جوانی است. من البته به شما عرض کنم عزیزان من، این محبت دو طرف است. من هم به عنوان پدر پیر شما دلم سرشار از محبت شما جوان هاست. در هر جامعه‌ای مسئله جوانها یک مسئله بسیار مهم است. یکی از گرفتاری‌های بزرگ کشورهای غربی که گاهی میگویند گاهی هم کتمان میکنن، مسئله جوانهای اونهاست. شما خیال نکنید مسئله جوان، چه دختر و چه پسر، در جوامع غربی حل شده است. نه، در بین 1000 تا جوان در اونجا شاید نتوان یک نفر را پیدا کرد که این همه صفا و نورانیت
این همه پاکی و طهارت